بازاریابی و محتوا قرار کنار هم قرار بگیرن و برای کسب و کارمون مخاطب جدید بیارن. بازاریابی محتوا یا کانتنت مارکتینگ یکی از زیرشاخه‌های اصلی دیجیتال مارکتینگه که توی این قسمت میخوام درباره تعریف، ساختار و هدفهایی که داره صحبت کنم. سلام، من رضا توکلی ام و مرسی که فوربو رو سابسکرایب میکنید. یوتیوب فوربو 1000 تایی شد، 1000 تا سابسکرایبر اولش رو گرفت و خیلی از این بابت خوشحالم و امیدوارم که محتوایی که در ادامه هم توی این کانال منتشر میشه براتون مفید باشه. اگر محتوای فوربو رو دوست داشتید، با معرفی اون به دوستانتون بزرگترین کمک رو میتونید به ادامه دار شدن روند پخشش بکنید. اگر به شنیدن داستان کسب و کارها و این موضوعات تخصصی کسب و کار به شکل صوتی هم علاقه داشتید، میتونید فصل 7 پادکست فوربو رو از اپ‌های پادکست مثل کست باکس، اپل پادکست و اسپاتیفای گوش بدید. خب، برای اینکه بتونیم بازاریابی محتوا رو تعریف کنیم، اول از همه چیز باید با تعریف خود بازاریابی و تعریف خود محتوا آشنا بشیم. بازاریابی یا مارکتینگ مجموعه ای از کارهایی که ما برای معرفی محصول و خدماتمون به مشتری و مصرف کننده انجام میدیم. اینکه چطوری به این تعریف رسیدیم و بازاریابی در طول سالهای مختلف چه تغییراتی داشته و چطوری تعریفش عوض شده رو توی قسمت 123 به صورت کامل توضیح دادم که پیشنهاد میکنم که حتما بهش گوش بدید یا توی یوتیوب ویدیوی اون رو ببینید. این از بازاریابی. پس ما با بازاریابی میخوایم در نهایت محصول و خدماتمون رو معرفی کنیم. حالا بریم سراغ محتوا. محتوا یعنی یک سری اطلاعات و دیتای ساختار یافته، یک سری اطلاعات و دیتای دسته‌بندی شده که توی یک چارچوب مشخص داره ارائه میشه. ما یک سری فکت داریم، یک سری دیتا داریم، یک سری دیتا و اطلاعات خام داریم که ممکنه توی اینترنت در موردشون بخونیم، توی روزنامه بخونیم، توی تلویزیون ببینیم. این دیتا وقتی که با یک هدف مشخص کنار هم قرار بگیره و توی یک چارچوب محتوایی منتشر بشه، میگیم که ما یک محتوا داریم. حالا چارچوب محتوایی یعنی چی؟ یعنی اینکه مثلا اون دیتا و اطلاعات توی یک مقاله متنی کنار هم قرار گرفته باشن، یا تبدیل به یک اپیزود پادکست بشن، تبدیل به یک ویدیو بشن، یا اینکه اصلا اون اطلاعات کنار هم قرار بگیرن و یک تصویر گرافیکی رو درست بکنن و مثلا توی به صورت اینفوگرافیک مثلا توی اینستاگرام منتشر بشن. اینا چارچوب‌های محتوایی رایج هستن: متن، تصویر یا همون عکس منظورم هست، صوت و ویدیو. پس محتوا هم شد یک سری دیتای ساختار یافته که توی یک چارچوب محتوایی مشخص داره منتشر میشه. حالا کجا داره منتشر میشه؟ توی تعریف بازاریابی محتوا یک تعریف دیگه هم داریم به اسم کانال‌های توزیع یا دیستریبیوشن چنل که دقیقاً همون پلتفرم‌ها و جاهایی میشن که ما محتوا رو منتشر میکنیم. محتوای متنی خودش میتونه چند حالت مختلف داشته باشه. میتونه خبر باشه، میتونه بیوگرافی باشه، میتونه یک مقاله آموزشی باشه، میتونه تحلیل و بررسی یک موضوع باشه یا حالتهای دیگه. برای محتوای متنی ما سایت ها و بلاگ ها رو داریم، جاهایی که به ما این اجازه رو میدن که محتوای بلند منتشر کنیم. مثلا توی توییتر یا همون ایکس فعلی ما محدودیت تعداد کاراکتر داریم و این پلتفرمی نیست، در واقع سرویسی نیست که به ما اجازه بده که مثلا بیایم یک نقد بلندی رو نسبت به یک رفتار یا اصلا فیلمی، سریالی، چیزی بیایم بنویسیم و ما رو محدود میکنه به 280 تا کاراکتر. به همین خاطر سایت اینترنتی یا سرویس دهنده های بلاگ کانال های توزیع اصلی محتوای متنی هستند. برای محتوای تصویری یا همون عکس هم میتونیم حالتهای مختلفی رو داشته باشیم. یک سری عکس هست که توش میان مثلا یک سری اطلاعات مختلف رو به اصطلاح کنار هم میذارن و به اصطلاح اون رو ویژوالایز میکنن، یعنی در واقع تصویریش میکنن و میان منتشر میکنن. اینفوگرافیک ها جزء این دسته از محتواهای تصویری هستن که الان توی اینستاگرام به واسطه قابلیت هایی که این شبکه اجتماعی در اختیار ما قرار میده و اجازه میده که مثلا به صورت اسلایدی پشت سر هم عکس بذاریم، داره خیلی خوب منتشر و تولید میشه. از محتوای تصویری هم میتونیم توی سایت استفاده کنیم، هم شبکه‌های اجتماعی. ولی برای اینکه بتونیم توی این قسمت برای هر مدل محتوا یک کانال توزیع مشخصی رو معرفی بکنیم، برای محتوای تصویری یا همون عکس بهتره که فعلا اینستاگرام رو اینجا داشته باشیم. یه مدل دیگه محتوا میشه محتوای ویدیویی.
ویدیو هم میتونه حالتهای مختلفی داشته باشه. در بهترین حالت ارائه محتوا به شکل ویدیو شما میتونید بیایید جلوی دوربین و دقیقاً یه جورایی با مخاطبتون مستقیم صحبت بکنید. میتونید جلوی دوربین هم نباشید، میتونید فقط صداتون رو روی یک سری تصویر یا عکس و ویدیوهایی که پشت سر هم قرار میدید بذارید و پخش بکنید، یا اصلا میتونید در واقع آموزشی رو روی صفحه سیستمتون رکورد بکنید و مثلا روش بیایید صحبت بکنید. برای انتشار ویدیو و تولید محتوای ویدیویی هم توی قسمت 141 توضیحات بیشتری رو دادم که پیشنهاد میکنم اون رو هم توی پادکست فوربو بشنوید. یوتیوب الان کانال توزیع خیلی مناسبی برای انتشار محتوای ویدیوییه. اینستاگرام هم از ویدیو داره پشتیبانی میکنه، ولی برای اینکه ویدیوهای بلند رو بتونیم منتشر بکنیم همچنان یوتیوب گزینه بهتریه. مدل دیگه محتوای ما میتونه صوتی باشه. مثلا بیایم پادکست منتشر بکنیم. پادکست ها میتونه ساختارهای مختلفی داشته باشه. میتونه مثل پادکست من یک پادکست تک نفره باشه، میتونه گفتگو محور باشه، میتونه داستانی باشه، میتونه خبری باشه، آموزشی باشه، فان باشه و چیزهای مختلف. پلتفرم هایی که ازشون پادکست گوش میدیم مثل کست باکس، مثل اپل پادکست، مثل اسپاتیفای و سرویس های دیگه، اینا کانال های توزیع پادکست یا همون محتوای صوتی ما میتونن باشن. این پلتفرم ها و این سرویس ها کانال های توزیع محتواهای ما هستن که با توجه به ماهیت محتوامون و ماهیت این پلتفرم ها باید از هر محتوا توی کانال توزیع درستش استفاده کنیم. مثلا نمیتونیم بیایم توی یوتیوب یک فایل ویدیویی درست بکنیم، بعد توش بیایم 1000 کلمه متن رو مثلا توی یک فریم ویدیو قرار بدیم و انتظار داشته باشیم که مخاطبی که توی یوتیوب دنبال ویدیو هست بیاد متن ما رو بخونه. اون متن باید بیاد توی سایت، باید بیاد جایی که کانال توزیع اصلیشه منتشر بشه. این از انواع محتوا و کانال‌های توزیع. حالا بریم ببینیم که محتوا اصلا چطوری شکل میگیره. خب با پرسیدن این سوال که چطور محتوا شکل میگیره، میخوام هدف بازاریابی محتوا رو توضیح بدم. خیلی ساده باید بگم که محتوا از یک نیاز ساخته میشه. شما باید نیاز و یک مشکلی رو بیایید توی محتواتون حل بکنید تا بتونید حداقل روی یک نفر به واسطه اون محتوا تاثیر بذارید. مخاطب دنبال یک مسئله میگرده، یک سوالی داره، یک دغدغه‌ای داره که مثلا میره توی گوگل در موردش سرچ میکنه. شما برای اینکه بتونید تولید محتوای هدفمندی داشته باشید، باید توی اون حوزه‌ای که مشغول هستید، منظورم در واقع دسته‌بندی موضوعی هست که دارین کار میکنید، باید بیاید این دغدغه‌ها و این مشکلات رو و چالش‌ها و نیازهایی که مخاطبتون شاید باهاش مواجه بشه رو بیاید برطرف بکنید. این وسط آشنایی با تعریف پرسونا که باز هم توی قسمت‌های قبلی فوربو هم توی پادکست هم توی یوتیوب در موردش صحبت کردم میتونه بهتون کمک بکنه. در واقع کمک میکنه که لحن و ساختار محتواتون در واقع به چیزی که مخاطب کسب و کار شما باش راحت تره نزدیک تر بشه. توی بازاریابی به صورت کلی ما 2 تا هدف داریم: فروش و برندسازی. فروش در کوتاه مدت و برندسازی در بلند مدت. با محتوا هم به همچین هدفهایی میتونیم برسیم. اما محتوا ساختن با تبلیغ نویسی فرق میکنه. ما قرار نیست بیایم با محتوامون همون اول کار پیشنهاد خرید محصول یا خدماتمون رو در واقع بکنیم و اونو معرفی بکنیم و بگیم بیایید از محصول و خدمات ما استفاده بکنید. همونطور که گفتم باید نیاز مخاطبمون رو برطرف کنیم. به سوالهایی که داره باید جواب بدیم. اون موقع وقتی کسی که در واقع مخاطب شما ببینه که شما با محتواتون تونستید بهش کمک بکنید، خودش میره و کسب و کار شما رو باش بیشتر آشنا میشه و میگرده و پیداش میکنه. مثلا توی سایت ممکنه بیاد روی لوگوی سایت شما بزنه و بره توی صفحه اصلی سایتتون و بخش‌های مختلف سایت رو ببینه. توی اینستاگرام ممکنه که پیجتون رو باز بکنه و اصلا بره فالوتون بکنه. چرا؟ چون تونستید بهش کمک بکنید. پس ما توی بازاریابی محتوا باید بیایم به نیازهای مخاطبمون جواب بدیم. مثلا خود من توی فوربو دارم توی حوزه کسب و کار توی بخش دیجیتال مارکتینگ کار میکنم. میام یک سری محتوا رو حالا به شکل‌های مختلف توی فرمت‌های مثلا متنی، صوتی، تصویری درست میکنم و میام در مورد هر چیزی که مربوط به بازاریابی دیجیتال میشه توضیح میدم. میام یه قسمت در مورد بازاریابی صحبت میکنم، یه قسمت در مورد استراتژی صحبت میکنم، یا مثل این قسمت فوربو میام درباره بازاریابی محتوا صحبت میکنم. کسی که دنبال این موضوعات باشه، وقتی که توی یه قسمت من بتونم بهش دیتای خوبی در مورد چیزی که دنبالش بوده رو بدم، خودش میره بقیه قسمت‌های پادکست و ویدیوهای مثلا یوتیوب و اینا رو هم میبینه و دنبال میکنه. شما به همین شکل باید ببینید چه موضوعاتی توی حوزه کسب و کارتون هست که میتونه برای مخاطب جذاب باشه.
بخواد در موردش اطلاعات بیشتر داشته باشه. باید برید در مورد اونا تولید محتوا کنید. اینطوری به واسطه محتوا به مرور میتونید مخاطب جذب کنید. برای اینکه این جذب مخاطب بهتر انجام بشه، بهترین حالت اینه که هم توی سایتتون هم توی مثلا سوشال مدیاتون یک لینک مخصوص به خدماتتون یا محصولاتتون داشته باشید. اگه مثلا بستر تولید محتواتون در واقع سایت باشه، طبیعتا خیلی راحت‌تر میتونید این کار رو انجام بدید. میتونید توی صفحه اصلی سایتتون بخش‌های مختلفی رو برای معرفی محصول و خدمات قرار بدین که مخاطب بعد از اینکه محتوا رو شما رو دید، اونا رو هم جلوی چشمش ببینه. یه نکته‌ای که هست و باید بهش توجه داشته باشید اینه که توی تولید محتوا، حالا به هر شکلی که هست، نباید همون اول کار پیشنهاد خرید یا استفاده از محصول رو بدید. اگر میخواید این کار رو هم بکنید، جاش آخر اون محتواست. چه مقاله بنویسید، چه پادکست بسازید، چه ویدیو، همه مخاطبا تا آخر همراه شما نیستن و به مرور ممکنه که محتوای شما رو ترک بکنن. پیشنهاد خرید دادن یکی از اون نقطه هایی که به محض معرفیش ممکنه حجم زیادی از افراد مقالتون رو ببندن یا ویدیوتون رو قطع بکنن، از پیجتون مثلا برن. ولی اگر کسی که تا آخر همراه شما بود و محتوای شما رو دوست داشت و تا آخر موند، اون موقع شاید به پیشنهاد شما هم جواب مثبت بده یا حداقل بررسیش بکنه. به صورت کلی پس ما با محتوا سعی می‌کنیم مخاطب جدید برای کسب و کارمون پیدا کنیم. توی قسمت‌های مربوط به قیف بازاریابی به محتوا به عنوان ابزاری برای اینکه بتونیم اصلا مخاطب رو وارد قیف بکنیم هم اشاره کردم. اون مخاطب با کسب و کار ما به واسطه محتوا آشنا میشه. اگر محتوای خوبی درست کرده باشیم و بتونه جواب سوال‌هاشو توی اون محتوا پیدا بکنه، میره بقیه کارهای ما رو هم میبینه. ممکنه به بقیه معرفی کنه و همینطوری توی قیف بازاریابی ما پایین‌تر بیاد. در نهایت ما توی مدت زمان فعالیتمون با محتواهای مختلفی که منتشر میکنیم میتونیم تبدیل به یک آرشیو خوب بشیم. میتونیم اطلاعات خوبی از کسب و کار در مورد موضوعات کسب و کارمون رو توی کسب و کارمون داشته باشیم و هر کسی که بخواد درباره این موضوعات اطلاعات به دست بیاره میتونه بیاد به سایت ما سر بزنه، به محتوا و کسب و کار ما در واقع برگرده و کم کم میتونیم تبدیل به یک منبع بشیم که این خودش یکی از قدم‌های مهم و جدی توی پروسه برندسازی کسب و کار ما هست. خب توی این قسمت یه دور محتوا و بازاریابی محتوا رو مرور کردیم و امیدوارم که براتون مفید بوده باشه. توی قسمت‌های بعدی باز هم میریم سراغ موضوعات دیگه‌ای از دیجیتال مارکتینگ و امیدوارم که این قسمت‌ها براتون مفید باشه. اگر سوالی، نظری، پیشنهادی، انتقادی داشتید حتما توی کامنت‌ها بهم بگید، میخونم و بهشون جواب میدم.